سلام و عرض ادب خدمت همه بینندگان عزیز به کانال فارسی شو خوش اومدید. 1000 سال پیش اسب‌های مغول در ایران میتاختن و چنگیز میگفت که آسمان اونو فرمان روا کرده تا با سلطان ایران محمد خوارزمشاه وارد جنگ بشه و به انتقام کشتار بازرگانانش به ایران حمله کرد. بازی عجیبی در جریان بود. شمشیرها بر پیکر مردم‌های بیگناه فرود میومد و اونا رو تکه تکه میکرد. سرزمین‌های ایرانی هیچ وقت فراموش نمیکنه که چنگیز چطور به مسجد مسلمان‌ها حمله کرد و صندوق‌های قرآن رو به وسط میدان آورد و آخر اسب‌ها کرد. کتاب‌ها در آتش میسوختن و بوی چرم و گوشت آدمیزاد در شهر میپیچید. هیچ کس فکرشو هم حتی نمیکرد که چنین سرزمین ویرانی دوباره بتونه جون بگیره، جوونه بزنه و از خاک سر خودش مثل یه ققنوس بلند بشه. اما تاریخ برگ دیگه‌ای رو به ما نشون داد. پژوهش‌های نوین روی این دوره تاریک و کمتر مطالعه نشون میده که تساهل و تسامح دینی مغولان در باز شدن بستر رشد و ثبات اقتصادی، اجتماعی و سیاسی ایران بسیار کارساز بوده، چون هیچ چیز مهمتر از اقتصاد برای این قوم نبود و همین پایه و اساس تحولی شگفت انگیزی شد. تصویری که امروز از 1000 سال پیش در چنین روزی داریم کابوسی ابدی. هیچ کس باور نمی‌کرد ارتش بزرگ و پرمدعای حکومت مرکزی سرزمین‌های ایران چنین بازی رو به مغولان غیر مدنی واگذار کنه. اما اون چه نباید میشد به وقوع پیوست. شاید به اون روز حاکم سرزمین‌های ایرانی تاریخ نخونده بودن، چرا که بیهقی در کتابش پیش بینی کرده بود که با از بین رفتن حکومت خانیان به دست غزنویان سرزمین ایران حایل خود و مغولان رو از دست میده و این تهدید جدی برای مرزهای این سرزمین در برابر این قومه. بیهقی درست میگفت، اما پیش بینیش 200 سال بعد محقق شد. مغولستان با اتحاد قبایلش قدرت گرفته بود و دیگه خطری جدی برای ایران به حساب می اومد. در اون زمان قدرت به دست خوارزمشاهیان بود، سلسله‌ای که برخلاف غزنویان و سلجوقیان رابطه دوستانه با دستگاه خلافت عباسی نداشت. بسیاری بر این باورند که چنگیز رو ابتدا خلفای عباسی تحریک به حمله کردن و کشتن بازرگانان مغولی بهانه بوده. اون روز هرگز از حافظه تاریخی مردم ایران و البته خلفای عباسی که بعد خودشون هم به دام مغول‌ها افتادن پاک نشد. مغولان به ایران حمله کردند و انسان‌های زیادی کشته، اسیر و فراری شدند و بیشتر منابع و ذخایر اقتصادی سرزمین‌های ایرانی از بین رفتند. ترس و ناامیدی وجود مردم رو فرا گرفته بود. ایران بزرگ پیش از حمله درگیر چند دستگی حکمرانی محلی بود. همین امر مانع شد که گروه‌های مختلف با هم متحد بشن و علیه مغول‌ها بایستند. واقعیت این بود که ایران با حمایت خلفای عباسی دچار خفقان دینی شدید بود. هیچ مذهبی جز سنی به رسمیت شناخته نمیشد. شیعیان به کوهستان‌ها پناه برده بودند و مدام سیاه جامگان و سرخ جامگان قیام می‌کردند، اما هر بار سرکوب می‌شدند و به طرز فجیعی هم اونا رو می‌کشتند. زمانی که مغولان حمله کردند هیچ کدام از گروه‌های توانمند ایرانی تمایلی برای کمک به حکومت مرکزی نداشتند. از طرف دیگه سلطان خوارزمشاه هم گرفتار زرق و برق حکومت خودش بود و سرکشی‌های مادرش ترکان خاتون. اونها نتونستند در مقابل هجوم مغولان به سرزمین‌های ایرانی چند تکه شده و پیکر خونینش به دست حاکمانی افتاده بود. هر کدام نماینده مغولان بودند. نخستین حمله مغول در سال 616 هجری بود و دومین حملهش 10 سال بعدش. حتی مرگ چنگیز هم نتونست مانع حمله بعدی فرزنداش به ایران بشه. ایران آبستن حوادث بسیاری شده بود. مغول‌ها بالاخره در سومین حمله بر ایران کاملا مسلط شدند. هلاکو خان نوه محبوب چنگیز با استراتژی جدید جنگی و با آرزوی حکمرانی بر ایران حمله کرد. از سپس به بغداد رفت و به حکومت فاسد 500 ساله عباسیان هم پایان داد. این آغاز فصل نوین در تاریخ جهان بود، آغاز برپایی حاکمیت ایلخانان. تاریخ نشون داده که ایران بار دیگه‌ای از خاک سر خودش بلند شد. یکی از دلایلی که بسیاری از کارشناسای تاریخ معتقدند ایران تونست دوباره بلند بشه نگاه مغولا به مسئله دین بود، چرا که دیگه اونها خواستار نظم نوین و حکومت پایدار بودند. پس بر اساس دستور یاسا عمل کردند. یاسا مجموعی از دستورات چنگیزه که در دو اصل اول اون اینجوری اومده: فقط یک خدا وجود داره، خالق آسمان و زمین، که به تنهایی زندگی، مرگ، ثروت و فقر رو میده و بیش از همه قدرت مطلق داره. نسخه دیگه بیان میکنه که آزادی عبادت خدا وجود داره، هر روشی که مناسب شماست، اما همینطور دستور داده به همه مذاهب احترام گذاشته بشه و هیچ ترجیحی به هیچ کدوم هم داده نشه. همین رویکرد باعث شد که مذاهب مختلف از خفا بیرون
سلجوقیان و از نیروها و پتانسیل سرکوب شده اونها طی قرن‌های گذشته در اداره سرزمین‌های ایرانی استفاده بشه و حتی شیعیان به دربار راه پیدا کنند. روحانیون بودایی و شمنی و حتی مسیحی در دربار مغول از منزلت بالایی برخوردار بودند. در این بین تنها گروهی از مسلمانان که تونستن جایگاهی برای خود در دستگاه مغول پیدا کنند و از این طریق در تصمیمات مغول موثر باشند، شیعیان 12 امامی بودند. 40 سال سرزمین‌های ایرانی در چنگال تخریب‌های مغولان میسوخت، اما تاریخ نگارانی همچون ابن اسیر، جزجانی و نسوی بیش از هر چیزی برایشان از بین رفتن تمدن اسلامی مهم بود. اما پس از اون شاهد هستیم که مغولان تونستن حکومت پایدار ایلخانیان رو به وجود بیارن، چرا که نخستین دلیلش تساهل و تسامح مذهبیشون بود. مغولا برخلاف اونچه گفته میشه برای جنگ برنامه ریزی داشتن. اونها با فتح چین آغاز کردن و تا عراق امروزی و شرق اروپا پیش رفتن. اما مسئله مهم اینه که از همون ابتدا برای مغولان اقتصاد یک عامل مهم بوده. در واقع اونها چین رو به عنوان مبدأ تجارت جهانی اون دوران انتخاب کردند و بقیه لشکرکشی هاشون دقیقاً در مسیرهای تجاری ماوراءالنهر به ایران تا شرق اروپا بوده. دوستان، ماوراءالنهر همون راه ابریشم امروزیه. مغولان تجارت دریایی اون روزگار رو با فتح بنادر دریای جنوب چین، هند و خلیج فارس به دست آوردند و به این ترتیب به تجارت زمینی و دریایی اون زمان مسلط شدند. مغول‌ها خودشون جزو دولت‌هایی بودند که فعالان در تجارت شرکت می‌کردند و شیوهی به نام ارتاق داشتند که سرمایه خودشون رو در اختیار تجار ایرانی و عرب قرار می‌دادند و سود دریافت می‌کردند. یادمون نره برای نخستین بار در تاریخ ایران دولت شهرهای ایتالیایی که در تجارت فعال بودند در دوره مغول پاشون به این سرزمین باز شد و حتی در اصفهان و چند شهر دیگه تجارخونه داشتند. در واقع این مغولا بودند که تمام موانع برای تجارت رو آماده می‌کردند. بنادر کیش و هرمز در این دوران در جهان مشهور شدند. در حال حاضر چینی‌ها دنبال دالان‌های اقتصادی هستند که در زمان دوره مغول فعال بوده، چرا که رشد تجاری ایران در دوره ایلخانان و تیموریان کم نظیر بوده. خیلی از تاریخ‌پژوهان بر این باورند که دیوان سالاری قوی ایران مغولان رو به سوی اداره بهتر امور پیش برده. ما یه ساختار دیوان سالاری داشتیم که از دوره ساسانیان به ما به ارث رسیده بوده. ایران دو طبقه مشخص داشته: دهقانان و دبیران. دهقانان پس از دوره سامانیان کم رنگ شدند، اما دبیران و مستوفی‌ها خاندان‌هایی بودند که از دیرباز برای کارهای دیوانی تربیت می‌شدند. اما مغولان باوری به این شیوه نداشتند و می‌گفتند ما مردمان آزادی هستیم و در طبیعت زندگی می‌کردیم و خیلی پایبند به اصطلاح امروزی به بوروکراسی نبودند. اونها از دوره فتح چین دبیرانی رو به خدمت گرفته بودند که افراد باسواد مسیحی و بودایی بودند. این افراد تحول بزرگی در دیوان سالاری ایران به وجود آوردند و دیگه خواجه نظام الملک‌ها و کندوری‌ها به شیوه سابق نمیتونستن مقتدرانه عمل کنند. به نظر تعادلی در دیوان سالاری ایران به وجود اومد که تونست تحول بزرگی به شمار بره. در عین حال عطاالملک‌ها دانش خودشون رو در تاریخ نویسی پیش بردن و بیش از کارهای اداری ایرانیان درگیر علم و نویسندگی و هنر شدند. هرچند تاثیر دانشمندان ایرانی روی پادشاهان مغول رو نمیشه نادیده گرفت، اما بوروکراسی در ایران ساده شد. از سوی دیگه تساهل مذهبی مغولان روی باربری هنر ایرانیان تاثیر کم نظیری داشت. نگارگری و نقاشی در ایران به دلیل اینکه دولت‌ها و ملت‌های مختلف تحت فشار دینی نبودند به شدت رشد کردند. بهترین نسخه‌های مصور شاهنامه باقی مونده از کارگاه‌های پررونق مکتب تبریز و هرات اون دور است. هیچ کس در این زمینه‌ها محدودیتی نداشت و هنر رشد چشمگیری پیدا کرده بود. از سوی دیگه زنان در دوره مغول نقش موثری داشتن و میتونستن تا درجه بالای رهبری جامعه پیش برن. زنان در جوامع کوچ‌نشین نقش موثری داشتن و در میان مغولان هم همینطور بود. زنان به دیوان سالاری‌ها راه یافته و قدرتی رو به دست می‌گرفتن. این زنان در دوره مغول حامی شاعران و هنرمندان بودند و حامی برپایی بناهای مذهبی و کاروانسراها. در دوره گوناگون تاریخ ایران بعد از اسلام هیچ وقت زن رسما در امور سیاسی دخالت نداشته. تنها یک عصر استثنایی از لحاظ اهمیت و قدرت زن وجود داره و اون دوران مغوله که میشه اونو تا حدودی عصر برابری زن با مرد خوند و این جریانیه که با مغول به ایران اومد و با مغول از ایران هم رفت. هیچ وقت زن در این سرزمین تا حد این دوره توانایی و قدرت و احترام نداشته و در کار حکومت دخیل و سهیم نبوده. مشخصه که نحوه زندگی قبیلگی که مستلزم کوشش مشترک زن و مرد برای یک زندگی مرفه خانه بدوشیه علت اصلی این نظام
نظام بوده. یکی دیگه از نتایج تسامح دوره مغولان ایجاد انقلاب علمی در ایران بوده، چرا که برای مغولان دین و ملیت دانشمند مهم نبود. اونها فقط بر این باور بودن که بتونن در زمینه‌های علمی پیشرفت کنن و در همین دوره است که قطب الدین شیرازی در زمینه پزشکی و خواجه نصیرالدین طوسی از نظر نجوم و فلسفه به رفیع‌ترین جایگاه‌ها رسیدند. به حکومت رسیدن این خانان در ایران نشون داد که اونچه بیشتر از هر چیزی مردمان این سرزمین نیاز داشتند تساهل و تسامحی بود که پس از دوران خفقان غزنویان و سلجوقیان نیاز داشتند و متاسفانه اون رو به بهای خونین حمله مغول به دست آوردند. دوستان به پایان این ویدیو رسیدیم. لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. تا ویدیو دیگر، خدا نگهدار.